گوشی لعنتی رو جواب بده. ببین زهرا، من تا حدی میتونم این دردی که به تحمیل شده رو درک کنم، ولی چاره‌ای ندارم. من یکی دیگر رو دوست دارم. کنترل این اوضاع دیگه دست من نیست. بهت که گفته بودم باید جواب رد بدی. چرا به حرفم گوش ندادی؟ اگه من جلوی عمونه ایستادم یه زنم، تو که مردی چرا نتونستی بگی؟ میدونی یه مرد ارزشمندترین سپر یه زنه. وقتی داماد به عروسش میگه که عاشق یه نفر دیگه است، اون عروس باید چی کار کنه؟ زهرا تو چی فکر کردی؟ فکر کردی این درد و رنج مخصوص شما زن هاست؟ فکر میکنی فقط تویی که داری رنج میکشی؟ حتی نمیتونی تصور کنی من چه دردی میکشم. روح من الان به 2 نیم تقسیم شده. برای این مشکل هیچ راه حلی نیست. این مبلغ مهریته و اینم هدیه و حلقت. فکر میکنی وقتی احساسی در میون نباشه این حلقه به دردی میخوره؟ اگه بخوای میتونم خودم حلقت رو دستت کنم. نیازی نیست. ببین زهرا، تو با من غریبه نیستی، همسر منی. دختر خوبی هستی و من همیشه برات احترام زیادی قائل بودم. ولی حقیقت اینه که میخوام این احترام بین ما باقی بمونه. لطفاً درباره این مسائل چیزی به مامان و بابا نگو، باشه؟ ممکنه دلخور بشن. نگران نباش، چیزی به کسی نمیگم. فقط بهم یه قولی بده. این قولو به همسرت نه، بلکه به دختر عمه‌ای که احترامشو نگه میداری بده. چه قولی؟ درای قلب تو رو به من نبند. شاید روزی برسه که عشق من از عشق تو جلو بزنه و پیروز بشه. जीते